ولی بله من مثل محبوس بودم تو خونه. الانم مثل یه هفته کم تدی دارم، هر لحظه هم یه چیزایی که مثل ترسان در بودود نشانه. سلام، درود به یاران عزیزم، با آرزوی توفیق و سلامتی شما یاران گرامی در کلی مراحل زندگانی. در گفتارهای پیشین مفصلن و مکررن به عرضتون رسوندم در 14 خرداد ماه 1397 یک بیانیه 3 صفحه‌ای با 5 امضا منتشر شد که در اون قید شده بود که مخاطبین، اخوان، فقرا، فریب نخورید، حصری در کار نیست. این گروه 5 نفره که یک چنین بیانیه‌ای رو که کذب مؤکده صادر کردند از آقایان رضا و رحمت تابنده تجلیل و تقدیر کردن که با اونها هم موزه اند، یعنی اینها 7 نفرند در نتیجه، اون 5 امضا به اضافه این 2 نفری که در اون بیانیه مورد تجلیل قرار گرفت. در جبههی که میگه حضرت آقای دکتر نورعلی تابنده مجذوب علی شاه در حصر هستند، نفر اول خود ایشون هستند که میفرماین من در حصر، بعد سربازان کمربسته ایشون هستند و بنده. در نقطه مقابل آقای جذبی شیخ محترم آقای ثابت علی شاه قرار دارند که نوشتند و امضا کردند که حصری در کار نیست، فریب نخورید. آقای محمد تابنده هستند، آقای حسینی هستن، آقای حسین علی کاشانی هستن، آقای میریونوس جعفری هستن، آقای رضای تابنده و رحمت تابنده هستن که در این بیانیه از اونها تجلیل و تقدیر شده. حال من میخوام ببینم که آقا رضا چه عملی انجام داد که گروه 5 در بیانیه 5 امضایی 14 خرداد ماه 1397 از ایشون قدردانی و تجلیل کردند. این بسیار مهم از نظر تاریخ. 96 روز امروز از بازداشت خانگی آقای تابنده میگذره و نامه هایی که حتی برای ایشون فرستاده میشه صراحتاً روش میزنن که به علت بازداشت خانگی معذور هستن از اینکه این نامه ها رو به دست ایشون برسونن. مسئله حصر از لحاظ قانونی چگونه است خانم سدوده؟ چه نهادی میتونه به عنوان مثال یک نفر رو بازداشت خانگی کنه، در حصر قرار بده؟ بله، اگر ما به مفهوم بازداشت، اساساً بازداشت به لحاظ قانونی ما به چه عملی بازداشت اطلاق میکنیم؟ به هر نوع عملی که مانع تردد آزادانه افراد بشه بازداشت گفته میشه. بنابراین لازم نیست حتما فردی طی اشکال خاصی مورد بازداشت قرار بگیری یا حتی در زندان به سر ببره. همین که افراد دیگری یا مقامات رسمی از تردد آزادانه یا افراد جلوگیری به عمل بیارن، بازداشت به وقوع پیوسته. بنابراین باز مطابق قانون پس باید چنین عملی متکی به یه دستور قانونی باشه که تا اونجا که ما میدونیم این دستور قانونی وجود نداره، زیرا برای صدور چنین دستوری چه در مورد حصر آقایان موسوی و کروبی چه در مورد آقای دکتر نورعلی تابنده باید ابتدا با رعایت تشریفات دادرسی دادگاهی برای اونها تشکیل میشد تا از تردد آزادانه اونها جلوگیری قانونی به عمل بیاد که این دادگاه ها تشکیل نشده. پس بنابراین
بیکردی حصر همه اونها از مصادیق بازداشت‌های خودسرانه محسوب میشه که تا امروز هم ادامه داشته و شما اشاره تاریخ درستی کردی به بازداشت آقای منتظری در سالها قبل و طبیعیه که همه اینها مطابق موازین قانونی و حقوقی اقدامات غیرقانونی محسوب میشه. عزیزان در این ایامی که ما داریم تلاش میکنیم که حس رو بشکونیم، یک دفعه با کمال تعجب میبینیم که یک بیانیه‌ای با امضاء جمعی از فقراء گنابادی نوشته میشه مفصل و در کجا انتشار پیدا میکنه؟ کی این بیانیه رو منتشر میکنه؟ در پیج اینستاگرام رضا تابنده 110 انتشار پیدا میکنه. عزیزان این بیانیه تاریخیه، میخوام به سطر سطر مطالبی که اینجا نوشته شده توجه بفرمایید. بسم الله تعالی، با عرض سلام و احترام خدمت وکیل محترم سرکار خانم نسرین ستوده، در پی مصاحبه سرکار با دور تیوی که بسیاری از عوامل آن نه با جامعه دراویش هستند و نه از مشکلات آنها اطلاع دارند، شما مطالبی را بیان فرمودید که باعث آزردگی بسیاری از دراویش شد. متاسفانه این اخبار تلویزیون دور در کانال خبری خود هم از الفاظ سبک و گاهن رکیک استفاده می کنند که به دور از شأن جامعه درویشان و هر اجتماع فرهیخته دیگری است. جماعتی که با شما و جناب آقای رضا علیجانی مصاحبه کرده اند اکثرا یا درویش نیستند یا اگر هم درویش هستند درویشان بی تجربه‌ای هستند که اکثر زمانی را که قدم در سلک درویشان گذاشته اند در اروپا بوده و به هیچ وجه آشنایی با جامعه درویشی در ایران ندارند و از طریق روش نوشتار آنها می توان به خوبی فهمید که قصد و غرضی در انتشار این اخبار دارند. سرکار عالی همیشه وقتی که دراویش گنابادی تحت فشار بودند به آنها محبت داشتید و برای آنها از روی آزادگی و شرف انسانی خود دلسوزی کرده، حتی همراه آنها بوده و ملاقاتهایی داشتید. در محبت و حسن نیت شما شک و شبهه نیست. ما عده‌ای از دراویش چون به حسن نیت شما واقف هستیم از این رو لازم دانستیم که مطلبی را به عرض سرکار عالی برسانیم که خدای ناخواسته سرکار علیه کمکی به فتنه‌های موجود نباشید. حضرت آقای دکتر نورعلی تابنده نه تنها بزرگ و مرشد ما هستند بلکه ایشان از جمله مبارزانی بودند که نامشان یادآور راستگویی است. سرکار عالی اگر کتاب در میهمانی حاجی آقا را مطالعه بفرمایید در آنجا نوشته شده است که وقتی عده‌ای را تهدید به اعدام و مجازات کردند آقای دکتر تابنده از زندانبان تقاضای قرآن کردند. حتی در آن زمان همسر ایشان رحلت کردند ولی ایشان به هیچ وجه تقاضایی از آنها نکردند و چون کوهی استوار بودند. طبق روایات وقتی که یکی از بازجویان به ایشان میگوید که تو را اعدام خواهیم کرد با خونسردی میفرمایند عمر در دست خداست. افرادی از امضا کنندگان نامه معروف به 90 امضایی مجبور به اعتراف شدند در حالی که حضرت آقای دکتر تابنده در این گروه نبودند. ایشان در آن شرایط سخت که بسیاری از دولت مردان توان نیاوردند مردانه ایستادند و بعد از آزادی هم فرمودند زندان خیلی خوب بود چون هم ورزش میکردم و هم غذای کافی به من میدادند. پس ایشان در آن شرایط دوام آوردند. دیگر این شرایط برای آن بزرگ مرد چیزی نیست. سخنان شما درباره آقای دکتر نورعلی تابنده کم لطفی در حق دراویش بود، خصوصا اینکه دراویش برای ایشان مقام الهی هم قائل هستند
و سخنان جناب عالی از رسانه‌ای که به ظاهر خود را مدافع دراویش نشان می‌دهد، احساسات دراویش را جریحه‌دار کرد. شاید سخنان شما در بستر حقوقی قابل درک باشد، ولی در اینجا سخن از بزرگمردی است که دراویش ایشان را دارای مقام شامخ ولایت و وارث طریقت علوی در زمان غیبت می‌دانند. اینها را عرض می‌کنم که با عقاید دراویش نسبت به مرادشان حضرت آقای دکتر نورعلی تابنده مجذوب علی شاه بیشتر آشنا شوید. در طول تاریخ بشریت هم بزرگان ادیان و بشریت از زندان یا حصر یا سنخته برای بیاران و پیروانشان پیام دادند و اکثر اوقات مورد قبول پیروان بودند. امروز بنا به فرموده حضرت آقای دکتر نورعلی تابنده، قبل از ایجاد این محدودیت ها هر بیانیه و امریه از ایشان با امضای ایشان صادر شود مورد قبول دراویش است. حال این سوال مطرح است که چرا سردمداران رسانه تلویزیون دور مجدانه سعی در بی‌ارزش نشان دادن بیانیه‌های حضرت آقا دارند و بسیاری از دراویش و بزرگان آنها را در این دوران دلخراش، دلشکسته و مغموم کرده است. تمنا داریم که سرکار عالی که فردی دلسوز برای وطن و بشریت هستید، تجدید نظری بفرمایید. در خاتمه از محبت‌های شما متشکریم و در نیت خیر شما شکی نداریم. جمعی از دراویش گنابادی. حاصل این بیانیه چیه؟ اینه که خانوم نسرین ستوده رو دور کنند از این ماجرا. ایشون رو قربانی جفسازی بکنند. بیانیه که در صفحه رضا تابنده 110 منتشر شده عزیزان، از اهمیت بسیار زیادی برخورداره. در این بیانیه ایشون به شدت به اعتبار دور تیوی حمله میکنه. مگه دور تیوی چه اخباری رو منتشر میکنه؟ دور تیوی میخواد اون پرده اختناق خبری رو پاره بکنه. آقای حسین طائب دستور داده که دستگاه های اطلاعاتی و امنیتی حضرت آقای دکتر نورعلی تابنده رو حصر و حبس خانگی بکنه و به تمام مطبوعات دستور داده که دراویش رو متهم به داعشی بودن بکنن و به همه مطبوعات دستور داده که صحبتی از حبس و حصر حضرت آقای دکتر نورعلی تابنده نکنن و به خبرگزاری صوفیه، به سردبیری و مدیر مسئولی محمد تابنده اختیار تام داده که عکس هایی از حضرت آقای مجذوب علی شاه رو که بدون اجازه ایشون این عکس ها تهیه شده مداوماً منتشر بکنه تا ایشون رو در حصر و حبس نگه داره و این گمان رو به اذهان جامعه بده که ایشون در حصر و حبس نیستن، یعنی خیانت به قطب. بیانیه‌ای که در پیج رسمی رضا تابنده 110 منتشر شده میگه کسانی که اعضای تشکیل دهنده رسانه دور تیوی هستند و با دور تیوی همکاری میکنند و در دور تیوی مسئولیت دارند، اینها اکثرا درویش نیستند یا اگر درویش باشند درویش های نوآموزند که در خارج کشور مشرف به فقر شدند و چیزی از درویشی سرشون نمیشه. مفاد این بیانیه با یکی از پست های یکی از بستگان سببی آقای رضایی تابنده و محمد تابنده انطباق طابق و نعل به نعل داره. آقای هوتن مداوی در متنی که خطاب به بنده نوشت و توهین‌های بسیاری نثار بنده کرد، نوشت که شما در خارج کشور بودی، تو حسینی‌ها رفت و آمد نکردی، در ایران فقرایی هستن که بهشون میگن یقه چرکی،
نقطه مشابهت بین نوشته آقای هوتن مداوی به عنوان سخنگوی یقه چرکی ها که از نظر ما پیروان فرقه مولازاد پرستی تلقی میشن، با بیانیه‌ای که در پیج رضا تابند 110 منتشر شده نقطه مشترکش اینه که میگه ما دراویش ناشی هستیم، ما در خارج کشور درویش شدیم. اینجا بحث شخصی نیست، بحث بر سر این نیستش که ما بیایم نشون بدیم که ما در چه تاریخی در بیدخت مشرف شدیم که این اشخاصی که این حرفا رو می نویسن، یعنی امثال رضای تابنده و هوتن مداوی و غیره، هنوز به دنیا نیومده بودن. اینا مهم نیست، ولی هدف از نگارش این بیانیه آیا کمک به رفع حسر حضرت آقاست یا تلاش برای تمدید حسر حضرت آقاست؟ حضرت آقا رو شما حسر کردید و میخواین ایشون رو در حسر نگه دارید و هر فرد صاحب وجدانی که دعوت میشه که بیاد و نظر حقوقی در این مورد بده شما میخواین دفعش بکنید. آقای جذبی این بیانیه رو امضا کردند. این برخلاف منویات حضرت آقای مجذوب علی شاه بوده. آقای حاج محمد تابنده این بیانیه رو امضا کردند. این برخلاف منویات حضرت آقای مجذوب علی شاه بوده. آقای میر یونس جعفری این بیانیه رو امضا کردند. این برخلاف منویات حضرت آقای مجذوب علی شاه بوده. آقای حاج حسین علی کاشانی این بیانیه رو امضا کردن. این برخلاف منویات حضرت آقای مجذوب علی شاه بوده. آقای حاج دکتر غلامرضا هرسینی این بیانیه رو نه فقط امضا کردن، بلکه به خط خودشون نوشتند و به امضای دیگران رسوندند و این برخلاف منویات حضرت آقا بوده. و علاوه بر همه اینها از رضا و رحمت تابنده هم تجلیل و تقدیر کردند. از این جنگی که بر علیه ما به راه انداختن، از جنگجویانی که دارن با ما می جنگند و به قول ایشون جواب دندان شکن به ما می دن، تجلیل کردند. صحبت تختعه دور تیویه که یه رسانه مستقل مردمیه با بیش از 500,000 کاربر. دور تیوی میخواد اون پرده اختناق خبری رو پاره بکنه از جامعه درویشی و از سراسر جامعه ایران، بیان حقایق و مطالبی که آقای حسین طائب نمیخواد گفته بشه. آقا همدستی به آقای حسین طائب هنره؟ امروز که تق همه چی در اومده، ما داشتیم با حسین طائب مبارزه می کردیم، شما در صدد تحکیم مواضع حسین طائب بودید. شرم من باد ز پشمینه آلوده خیش، گر بدین فضل و هنر نام کرامات بری. فتنه می بارد از این سقف مقرنس، برخیز تا به میخانه پناه از همه آفات بری. حافظ آب رخ خود بر در هر سفله مریز، حاجت آن به که بر قاضی حاجات بری. آقای رضای تابنده اعتبار خودش رو در عالم فقر با این بیانیه‌ای که در صفحه خودش منتشر کرد از دست داد، کما این که تمام افرادی که اون بیانیه رو در 14 خرداد امضا کردن یا نامشون در اون بیانیه ذکر شده به علت از دست دادن خصیصه عدالت فقط باید برن نزد خداوند توبه بکنن، ولی هیچ مسئولیت دینی رو
نمیتونن عهده‌دار بشن چون فاقد خصیصه عدالتن. اینها حضرت آقا رو در حصر قرار دادن با ایادی امنیتی، با اتاق‌های فکر امنیتی همکاری کردن برای اینکه ما رو نادرویش بخونن، برای اینکه ما رو درویشان خارج کشور بخونن، برای اینکه ما رو درویشان بی اطلاع با سلک درویشی بخونن. این سلک درویشی اوناست، همدستی با حسین طاهر، نگه داشتن حضرت آقای مجذوب علی شاه در شرایط بازداشت و حبس خانگی تا پایان ایام حیات ایشون. آمار بگیریم ببینیم شما برای رفع حصر حضرت آقا چه کار کردید و ببینیم چه کارهایی برای چوب لای چرخ گذاشتن رفع حصر حضرت آقا کردید. اینا سنداش همه موجوده، اگرچه از پیچهای خودتون پاک کردید ولی موجوده و قابل انکار نیست. شما میخواییم قطب باشیم، میخواییم پیشوا باشیم، میخواییم لیدر باشیم، هر کاری میخواییم بکنیم بکنیم، ولی ربطی به سلسله ولوی نعمت اللهی سلطان علی شاهی گنابادی نداره. قطب سلسله نعمت اللهی سلطان علی شاهی گنابادی وجود داره و حضرت آقا با عنوان درویش وارسته از ایشون یاد کردن که توسط خداوند تعیین شد. ایشون قطب 40 سلسله نعمت اللهی سلطان علی شاهی گنابادی. ولو کره الکافر، من ممکنه بگم آقای جدبی جانشین منن، یکی دیگه خداوند، یکی دیگه درویش وارسته ای رو از جای دیگه بعد از من بفرماد، این من جانشین. شما سلسله جدید درست کردید، یه فرقه ای را انداختید، فرقه های نوظهور زیاد درست میشه، طول عمرش خیلی محدود. خب وقتی این 5 نفر با هم یه مطلبی گفتن، تصمیم ایشون، تصمیم اونها با تصمیم من مخالف بود، من تصمیم اونها رو تأیید میکردم. شما ولایت رو میخواستید قصد بکنی، نتونستید، چون ولایت قصد شدنی نیست، ولایت دست ولی الله. اگرم ولی الله رو به شهادت برسونید، زمین خالی از حجت خدا نیست. حجت خدا کسی نیست که عدم عدالتش ثابت شده باشه. اسم اونو ولی الله نمیشه گذاشت، ولی میشه گذاشت. هر گروهی واسه خودش یه ولی داره، هر فرقه یه ولی داره. من دارم راجع به ولی الله الاعظم صحبت میکنم. ولی الله الاعظم کسی نیست که خصیصه عدم عدالت ثابت شده باشه. خیلی روشنه. اگرم که برای شما روشن نیست، بنده هنوزم حاضرم که با شما بشینم در یک جلسه تبادل نظر و تفهیم و تفاهم کنیم با هم دیگه سر این مطالب. اعضاء گروه 7 نفره، یعنی اون 5 نفر که حالا آقای پازوکی جای آقای کاشانی رو گرفته به اضافه رضا و رحمت تابنده، فاقد خصیصه عدالتن. میتونن بر خودشون گروه درست کنن، هر اسمی هم که بخوان میتونن روش بذارن. تا حالا 10 بار شعبه ها و شاخه ها و انشعاب های فرقه هایی به نام سلسله حقه نعمت اللهیه درست شده، اسم خودش هم سلسله نعمت اللهیه گذاشته، ولی مثل قارچ که سبز میشه و زود از دنیا میره از بین رفتن. آقای طائب نمیتونه در عالم فقر و تصوف سلسله فقری رو قصب بکنه، نمیتونه. سلسله فقری سلسله‌ای که خداوند حافظشه و ولی عادل خدا. در بیانیه‌ای که خطاب به خانم نسرین ستوده و بر علیه دور تیوی
و کارگزاران دور تیوی به صراحت انتشار پیدا کرده، همون مطالبی عنوان شده که به صورت اصرح در بیانیه 14 خرداد 1397 به امضاء گروه خمسه منتشر شده. در اینجا گفته شده اینها یه عده هستن که در خارج کشور اومدن درویش شدن. بله این گفته شده، یعنی آقای کاشانی و یاران آقای کاشانی به گوش اعضای اون گروه سایبری که درست کرده بودن میخوندن که بنده آزمایش کمونیستم و اصلا از درویشی چیزی سرم نمیشه. در ایران برادر من رو که کمونیست بوده اعدام کردن، من فرار کردم به خارج کشور برای پوشوندن گذشته خودم، اومدم تو عالم درویشی و همه اقطاب رو هم گول زدم و فریب دادم. فراریان به خارج کشور که دستشون تا مرفق به خون آلوده است. این حرفا، این وصله ها به بنده چسبونده شده در این بیانیه ها که رضا تابنده 110 در پیج خودش منتشر کرده و گروه خمسه اون رو امضا کرده. ما با اینها دعوایی نداشتیم و نداریم و نخواهیم داشت. ما اون موقع میخواستیم حصر حضرت آقای مجذوب علی شاه رو بشونیم و الان خداوند انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ودیعه امانت الهی در دست قطب چهلوم سلسله حضرت آقای درویش وارسته است. بنده هیچ ادعایی ندارم، هیچ ادعایی ندارم مطلقا. بنده از طرف حضرت آقای مجذوب علی شاه دارای اذن و اجازه فقری هستم و از طرف حضرت آقای مجذوب علی شاه با استفاده از اختیارات پیر توسط ایشون دارای یک مأموریت خاص هستن و مأموریت هم اجرا میکنن، یعنی اطلاع رسانی و آگاهی بخشی در مورد اینکه کی قاصبه و صلاحیت نشستن بر جایگاه ولی خدا رو در سلسله حقه فقری نعمت اللهیه سلطان علی شاهیه گنابادی نداره. اذن و فرمان فقری من هم به جای خودش باقیه. بنده در قید بیعت حضرت آقای مجذوب علی شاه هستم تا زمانی که جانشین ایشون حضرت درویش وارسته شرایط رو برای معرفی خودشون مقتضی ببینن. بنده با کسی که عدم عدالتش ثابت شده پیمان نبستم که اجازه هم باطل شده باشه، که فرامین فقرین باطل شده باشه. البته بسیاری از کسان هستند که بیش از پیش دارن نسبت به حقایق معرفت پیدا میکنند و فاصله میگیرند، خودشون دارن فاصله میگیرند. یعنی خلاصه یقه چرکی ها، مولازاد پرست ها، فرق گراه ها، فرق ساز ها، همدستان حسین طائب و امثال ذالک، اینها قطعا فاقد خصیصه عدالت هستند و از عالم ولایت دور شدند و اندازه سالهای نوری فاصله گرفتند. هیچ مشروعیتی ندارند در عالم فقر و عرفان و هیچ کنفرانس و نشست و برنامه ریزی برای سخنرانی و جوسازی به اینها مشروعیت نمیده. اگر چیزی در چنته دارن، بسم الله بسم الله، اگر حریف ما ایم و نوایی بی نوایی، بیاین به مناظره بشینیم، اسنادتونو بیارین، بندم اسنادمو میارم. قل هاتو برهانکم ان کنتم صادقین. اون چیزی که مسلمه عزیزان، شما میخواین تشخیص بدید که چی کار باید بکنید، خودتون وجدان خودتون رو داور بکنید. ما پیرو مذهب شیعه هستیم،
اصول مذهب شیعه توحید، نبوت، معاد، عدل، امامت. یعنی امام باید عادل باشه، امام نمیتونه فاقد خصیصه ای عدالت باشه. به محض اینکه خصیصه ای عدالت رو از دست بده، از امامت ساقطه، تموم شد. کسی که با امام غیر عادل بخواد بیعت بکنه هم صوفی نیست هم شیعه نیست، تموم شد. خودتون داوری کنید. ممکنه این شبهه رو در اذهان بعضی از افراد جا بندازن. سازمان قطبیت شورایی بعد از حضرت آقا جانشین هستن، در جایگاه قطب هستن. شما ازشون سوال میکنین چرا؟ میگن آخه تمام موقوفات دست ایناست، تمام متعلقات سلسله دست ایناست. بنیادهای خیریه رضا و مددکاری صالح و غیره و غیره همش در اختیار ایناست. تولیت حسینیه ها در شیراز و در کرمان جای دیگه در دست ایناست. مجالس فقری همه در دست ایناست. عزیزان، همه اینها که گفته میشه به جای خود، این یه واقعیت عینیه که به سبب غصب ایجاد شده. غصب اینها مشروعیت نمیاره، اینها در تصرف عدوانی قرار داره. در و دیوار و موقوفه و حسینیه و غیره سبب حقانیت نمیشه. رتل گراغ نمده ای مرید خرابات، شادی شیخی که خانقاه ندارد. ولایت ربطی به این حرفا نداره. اینها رو همش رو یه نفر داشته باشه سبب نمیشه که خدا بهش ولایت بده. عیسی هیچ کدوم اینا رو نداشت، موسی هیچ کدوم اینا رو نداشت، یحیی هیچ کدوم اینا رو نداشت، زکریا هیچ کدوم اینا رو نداشت. دوستان عزیزم، اون چه گفتم نظرگاه بسیاری از عزیزان پیرو راستین سلسله طریقتی ولوی نعمت اللهیه سلطان علی شاهیه گنابادی. تا ادامه این گفتار، شما یاران عزیز به خدای بزرگ می‌سپارم. علی نگهدار. نفر رو از سر صدق و صفا باید زدن، نفس خیر و مرسلین از دان ولی کردگار. لا فتا الا علی، لا سیف الا ذوالفقا. لا فتا، لا فتا، لا فتا الا علی، لا سیف الا ذوالفقا. لا فتا، لا فتا، لا فتا الا